برای کسی که بار اولشون دارن فایل رو میبینن و این اولین ویدیو از این سری پلیلیست ماه که این از همون قسمت هاست که شاید برای همه مناسب نباشه و حاوی داستانایی که به هر کسی توصیه نمیشه. خلاصه گفتم این اولش بگم چون خیلی مهمه. یه قهرمان، یه ستاره مشهور، یه اسطوره، یه قاتل، اینا با هم هیچ جوره در نمیان. مثل داستان امروزمون که میخوایم بزرگترین تعقیب و گریز تاریخ یا بزرگترین محاکمه تاریخ رو بررسی کنیم. امروز میخوایم فایل اوجی سیمپسون رو بررسی کنیم. این قسمت خیلی برام جالب بود و از چند نفر تعریفش شنیده بودم، ولی فایل اینجوریه که اسمهای رو تو میشنوی که اصلا وسوسه نمیکنه بری دنبالش تحقیق کنی یا بخوای برنامه درست بکنی. این داستان اصلا مهم نیست که اولین بار داری میشنوی یا میشناختی از یه جایی. داستان از یه جایی مغزتو میتره کنه. داستان اینجوریه که اسمش واسه نسل زدیا خیلی غریبن، ولی اگه از پدر مادرت بپرسی شاید تو دهه 90 شنیده باشن. اوجی متولد سال 1947 در سان فرانسیسکو بود، در یه محله فقیرنشین که اصلا موقعیت زیادی برای پیشرفت نداشت. تو 15 سالگی فوتبال آمریکا رو شروع میکنه و همه بهش امیدوار میشن که انگار قراره یه ستاره نوظهور توی صنعت فوتبال آمریکایی باشه. هم سریع بود، هم بدن بزرگی داشت و این ویژگی ها اون از بقیه دوستاش متمایز میکرد. بعد از فارغ التحصیلی وارد کالج سرن کالیفرنیا میشه و آخر سال به بهترین بازیکن سال تبدیل میشه و از اول موقعیت اینو داشت که جزو بهترین ها باشه. میشد گفت که تو مایه های داستان مایکل جردن توی فوتبال آمریکایی. از هر 10 نفر میپرسیدی 8 نفر اونو میشناختن و همه میگفتن قرار توی NFL لیگ فوتبال آمریکایی آمریکا ستاره بشه. سال 1969 یه قرارداد 5 ساله با تیم بوفالو بیلز میبنده و اون موقع قرارداد 5 ساله $650,000 ارزش داشته. برای یه پسر سیاه‌پوست از ناکجا آباد واقعا رقم زیادیه. فوتبالش که تازه شروع میشه به خاطر سبک خاص مربی که تیم داشته، اوجی کار زیادی نمیتونه تو تیم انجام بده و تیم شکست میخوره. همه طرفداران تیم به انگشت اشاره به اوجی میبرن و میگن که اوجی باید از تیم اخراج شه. ولی بعد از یه مدتی سرمربی تیم که عوض میشه، سرمربی تمام بازیکنان رو دور اوجی میچینه و تیمشون اون سال قهرمان لیگ میشه و اوجی سیمپسون تبدیل به MVP NFL میشه. اینجا رسما ستاره شده بود و همه دوستش داشتن. انگار زمین و زمان برگشته بود به روز اول. یه چیزی که باید دقت کنیم، ورزشکار سیاه‌پوست داخل آمریکا نقش بزرگی بیرون از دنیای ورزش نداشتن. اوجی سیمپسون جزو اولین کسایی بود که خارج از دنیای ورزش ورود زد به دنیای مارکت. کار تبلیغاتی رو شروع کرد به انجام دادن که معروف ترینش برای یه شرکت به نام هرتز به اسم گو اوجی گو. Nobody does it better than Hertz. Nobody does it better. Hertz leads the others. بعد از این اوجی تبدیل شد به یه بازیگری که با همه شرکت‌ها کار میکرد و چهره تبلیغاتی آمریکا شده بود و از هر کانالی که توی تلویزیون میدیدید تبلیغش پخش میشد. این اتفاق بهونه بود برای ورود اوجی به صنعت سینما. به فیلم‌های روت، پاور نیو فورمی میشه به فیلم‌های مشهوری که اوجی بازی کرده اشاره کرد و معروف‌ترین نقشی که داشت توی فیلم نیکد گان از جمله فیلم‌هایی بود
که میلیون دلاری توی آمریکا فروش رفت و جزء برترین فیلم‌های گیشه بود. از اینجا به بعد زندگی اوجی تبدیل به بعد و قبل این داستان میشه. بعد از های اسکول که وارد لیگ فوتبال آمریکایی میشه، اوجی با یه خانم پیشخدمتی آشنا میشه به نام نیکول براون. با وجود اینکه ازدواج کرده بود و زن داشت، شروع کرد به قرار گذاشتن و دیت گذاشتن با خانم نیکول و 6 سال بعد اوجی از همسرش جدا شد و با خانم نیکول ازدواج کرد و صاحب 2 فرزند شد. توی اوج بازیگریش و بعد از بازنشستگی از دنیای فوتبال آمریکایی از هم جدا میشن و دلیل جدا شدنشون رابطه داشتن اوجی با زنای زیادی بوده که چون سوپر استار و فوتبالیست معروفی داخل آمریکا بوده نمیتونست جلوی خودش رو بگیره و خودش رو کنترل بکنه. سال 1989 همسرش به دلیل خشونت خانگی ازش شکایت میکنه و به پلیس میگه که از طرف اوجی تهدید به مرگ شده و پلیس اوجی احضار میکنه و اونو به $470 فقط جریمه مالی میشه. سال 1992 یعنی 3 سال بعد از هم جدا میشن ولی همچنان پیگیر نیکول بوده. چیزی که همه رسانه‌ها راجع به اوجی می‌نویسن و میگن اینه که شخصیت کنترلگری داشته و حتی بعد از طلاق هم می‌خواسته ببینه طرف چی کار میکنه و توی زندگی طرف همیشه سرک می‌کشیده و یه جورایی تهدید و اذیت و آزار میده. اینجا ماجرای خورده جالب میشه. در تاریخ 12 ژوئن 1994 یه گزارش قتل میاد و وقتی پلیس میره به محل قتل میبینه که اونجا خونه همسر سابق اوجی بوده که نیکول براون و دوست پسر ران گلدمن به ضرب وحشیانه چاقو کشته میشن در حالی که 2 بچه نیکول توی خونه خواب بوده. اولین کاری که پلیس میکنه به پرونده نیکول یه نگاهی میندازه و سریع پی میبرن که این با اوجی سیمپسون قبلا رابطه داشته و سریع پلیسا میرن سمت خونه اوجی که خونه اونو بررسی کنن و ازش سوال و پرسش بگیرن. وقتی میرسن در خونه اوجی میبینن که همه چی آرومه و ساکت و کسی نیست و بعد از یه مدتی میبینن که خدمتکاری که داخل خونه اوجی کار میکرده به پلیسا میگه که اوجی رفته بوده مسافرت و داخل خونه نیست. پلیس خونه رو میگرده و توی اتاق مهمان زیر تخت یه دستکش چرمی خونی پیدا میکنه و میرن با دستگاه دی ان ای تست میگیرن و میبینن که بله خون نیکول براون روش بوده و سریع نامه میزنن و پیگیری میکنن و اوجی رو دستگیر میکنن و به خونش میارن. قاضی پروندهش با وکیل اوجی صحبت میکنه و میگه که قاتل اوجیه و باید بیاد جواب بده و وکیلش در جواب میگه که اوجی خودش رو سر تایم 17 ژوئن به پلیس معرفی میکنه ولی زمانی که 17 ژوئن میرسه و موقع قرار میشه هیچ خبری از اوجی نبوده. سر پلیس میره دنبال اوجی میگرده و یه نفر گزارش میده که او رو داخل اتوبان دیده و اسلحه دستشه. همون موقع پلیسا با هلیکوپتر و ماشینای زیاد توی اتوبان دنبال اوجی میافتن که بخوان دستگیرش کنن. اون زمان اوجی توی فورد برانکون مدل 1993 بوده که الان این ماشین داخل موزه است و به عنوان بزرگترین تعقیب و گریز تاریخ شناخته میشه. اوجی همش تهدید میکرده که اگر پلیس بیاد سمتش خودشو میکشه و پلیس ساعتها با یه فاصله مشخص دنبال اوجی میکنه. یه چیز جالب که الان توی خبرها بود اینه که همزمان
تمام مردم جهان و آمریکا از کار زندگیشون زده بودن و توی تلویزیون خونگیشون داشتن پخش زنده این تعقیب و گریز رو میدیدن. جالبه نه؟ حالا یه چیز جالب باید بگم، اینه که زمانی که این اتفاق توی آمریکا داشته میافتاده، همزمان توی آمریکا فینال لیگ بسکتبال آمریکا یا معروفترین لیگ بسکتبال NBA داشته برگزار میشده و اون سال هیچ کس اون فینال رو اصلا ندید و همه داشتن تعقیب و گریز اوجی نگاه میکردن. بعد از چند ساعت اوجی تلفنی توافق میکنه که تسلیم بشه. الان تازه ماجرا شروع شد. یه فردی به اسم رابرت شپیرو، وکیل خیلی خفن و عجیب و غریبی بوده که میاد پرونده اوجی رو گردن میگیره و یه تیم از وکلای کار کشته و کار درست آمریکا رو دور هم جمع میکنه که پرونده اوجی رو گردن میگیرن و پیش ببرن. این وسط یه وکیلی بوده به اسم جانی کوکرن که میاد مسیر پرونده رو میبره سمت نژاد پرستی و تبعیض جنسیتی و میگه آقا اوجی چون سیاه پوست بوده و پلیسا همه سفید پوست بودن، توطئه هایی بوده که علیه اوجی توی این مدت برش درست کردن که بخواد اون زمین بزنن و اصلا ماجرا از تعقیب و گریز و قتل و غارت میره به سمت یه لیگ دیگه، به سمت اعتراضاتی که از طرف سیاه‌پوستا توی آمریکا شدیدتر میشه. سیستم اینجوری بوده که چون اوجی یکی از خفن‌ترین سیاه‌پوستا و پر افتخارترین سیاه‌پوستای آمریکا بوده، سفید پوستا باهاش لج میکنن و براش پاپوش درست میکنن. Say on your oath that you have not addressed any black person as a nigger or spoken about black people as niggers in the past 10 years, Detective Furman. That's what I'm saying, sir. So that anyone who comes to this court and quotes you as using that word in dealing with African Americans would be a liar, would they not, Detective Furman? Yes, they would. حالا ببین همه شواهد و مدارک توی دادگاه بر علیه اوجی بوده، ولی داستان میره سمت اینه که سیاه‌پوستا رو علیه سفیدپوستا شارژ بکنه و اینجا کافی بوده که یک خبر زرد تو اون مدت زمان دادگاه به بیرون پخش بشه. منفجر میشد آمریکا. تیم اوجی و جانی کوکرن شروع میکنن به مدرک جمع کردن روی سوتیایی که پلیس توی دستگیری اوجی میتونه داده باشه و میان به اوجی میگن زمانی که قاضی وارد جلسه دادگاه میشه جوری رفتار بکن که انگار تو اون کار انجام ندادی و اصلا توی صحنه نبودی و اولین موردی که به چشمشون میخوره اون دستکش چرم خونی بوده که توی دادگاه روی میز قرار داشته. تیم اوجی میان به اوجی میگن که مثلا اون موقعی که قاضی وارد میشه، چون تو اون زمان دستگاه دی ان ای اولین باری بوده که اختراع شده و داشتن از استفاده میکردن، به عنوانی که یک دستگاه نوظهوره ممکنه کلی باگ و کلی خطا داشته باشه. به اوجی میگن اون موقع دی ان ای تازه اومده بوده و شروع میکنن که اینکه پاپوش بوده. اگر شما برید و توی گوگل سرچ بکنین یه عکس میاد که اوجی دستاشو اینجوری کرده بالا و دستکش پوشیده که از معروفترین لحظات محاکمه در جهان. آقای بیلی وکیل اوجی میگه که باید دستکش رو دستت کنی. وقتی که قاضی میاد میگن که این دستکش اوجی نیست و برای اثباتش اوجی میره دستکش رو میکنه دستش، ولی چون دستکش از صحنه جرم بوده و نباید خراب میشده اوجی لاتکس میکنه دستش. حالا ببین دستکش چی بوده که با دست خیس یا دست آب زده شده هم نمیرفته داخل دستکش و باید لاتکس دستش میکردن. این دستشو میپوشه و جلوی قاضی یه جوری رفتار میکنه
که انگار دستکش برایش تنگه و اصلا دستکش مال اون نیست و همون موقع کل دادگاه میترکه و سر و صدای خیلی عجیبی میپیچه. با این حرکت اصلی ترین مدرک قاضی، پلیس و دادگاه میره زیر سوال. دادگاه اوجی 11 ماه طول میکشه و هر روز مردم از کار زندگیشون میزدن و پای تلویزیون دادگاه دنبال میکردن. خیلی ترسناکه. آمریکا از اونجایی که شهروندا سالیانه مالیات پرداخت میکنن میتونن توی مسائل قضایی و دادگاهی هم کمک بکنن. داستان اینجوریه که آدما به طور رندوم انتخاب میشن و توی هتل به صورت مهمان تا پایان اتمام جلسه دادگاه اسکان پیدا میکنن و از دنیای بیرون از هتل هیچ ارتباطی ندارن و تمام تلفن، ارتباطات، دوستان و همه راه‌های ارتباطشون بسته میشه. داستان اینجوری بوده که این سری افراد جمع میکنن از بین مردم و از اونجایی که دادگاه 11 ماه طول کشیده بوده و همه خسته شده بودن، نتیجه نهایی دادگاه تا 4 ساعت بعد از آخرین جلسه دادگاه اعلام میشه و این برای همه واقعا تعجب بوده که آیا دادگاهی که 11 ماه طول کشیده با نتیجهش تا 4 ساعت اعلام بشه و نتیجه این میشه که اوجی رو از پرونده 2 فقر قتل تبرئه میکنه. به همین سادگی. بعد از دادگاه همه دوستای اوجی و حتی خانوادهش و حتی همسایه‌هاش با اون قطع ارتباط میکنن و دیگه با اون هیچ ارتباطی نمیگیرن، با اون رفت آمد نمیکنن و اوجی سیمپسون توی شهر و کشور آمریکا به یک شخصیت منفور تبدیل میشه که نه هیچ شرکتی باهاش کار میکنه، نه هیچ تبلیغی میتونه بره و نه سر هیچ کار دولتی میتونه استخدام بشه و کلاً به یک گوشه‌گیر تبدیل میشه. از اون طرف خانواده نیکول از اوجی شکایت میکنن و مبلغ 33 میلیون دلار از اوجی غرامت میگیرن. اوجی میاد یه مقداری از این 33 میلیون دلار رو به خانواده نیکول میده و یک دفعه ادعای ورشکسته میکنه و میگه که آقا من پول ندارم و دار و ندارش رو به حراج و فروش میذاره. سال 2007 اوجی یک کتاب مینویسه به اسم If I Did It که معنیش میشه اگر من کردم. توی کتاب کامل میاد به کارهایی که توی صحنه جرم و قتل اتفاق افتاده اعتراف میکنه، ولی با پیشوند اگر که بتونه یه راه درایی برای خودش داشته باشه که هر کی ازش سوال کرده کتاب خون، ماجرای کتاب اینجوری بود که میگه من این کار رو انجام دادم، اینجوری فلانی رو کشتم، اینقدر تعداد چاقو بهش زدم، ولی اگر من کرده باشم. و این کلمه اگر هم جنبه مثبت داره و هم جنبه منفی داره. کتابه توی اون سال میشه جزو پرفروشترین و پربازدیدترین کتاب آمریکا و خانواده نیکول وقتی میدن که اوجی همچین کتابی رو چاپ کرده میرن به دادگاه و شکایت میکنن و حق کپی رایت این کتاب رو با شکایت از اوجی میگیرن و اسم کتاب رو میذارن I did it، به معنی من کردم، من انجام دادم، که اون توهینی که به خانواده های مقتول در این پرونده قتل شده از بین بره. و یه چیز جالب،
خانواده نیکول وقتی این حق کپی رایت کتاب رو میگیرن، تمام پولی که از فروش این کتاب به دست اومده هم از اوجی میگیرن و خرج خودشونو اون برنامه زندگی که داشتن میکنن. بعد از همه این داستانا همه دوست داشتن که دهن اوجی رو سرویس بکنن. اوجی توی سال 2007 به همراه 6 نفر دیگه به یه پرونده آدمربایی و دزدی اتهام زده میشه و به زندان میره و بعد از 9 سال از زندان آزاد میشه. انگار جوری بوده که اگر تو یه کار بدی بکنی و در مقابلش یه مقدار آدم خوبی باشی، تا از زندان میای بیرون و انگار جایزه بهش دادن. حالا توی این مدت یه سری برنامه اتفاق میفته که هیچ سودی واسه اوجی نداشته. مثلا توی این مدت مستندی از اوجی پخش میشه به اسم اوجی مید این امریکا که جایزه اسکار میگیره و The People vs اوجی سیمپسون سریالی از زندگی نامه اوجی بوده که جایزه امی رو میگیره و خودش که سال 2017 از زندان میاد بیرون و میبینه که آقا انگار هیچ بلی دستش نداره و توی 76 سالگی به دلیل سرطان پروستات میمیره. حالا من به عنوان یه مخاطب ازت یه سوال دارم، آیا ما میتونیم بگیم که این یارو واقعا 100% اونو کشته یا نه؟ چون میدونین خیلی داستان عجیبه، هم یه سری قضایا بر علیهشه، هم یه سری قضایا بر علیهش نیست و نمیدونم چجوری بخوایم این داستان رو بررسی بکنیم و به هم ربطش بدیم، چون هم زمان و هم مکان اصلا با هم دیگه جور در نمیاد. انگار تو خودت مال سال 2040 باشی، امکاناتی که داری مال سال 1990 باشه، اصلا هیچ ارتباطی با هم دیگه ندارن. ببین چی میگم؟ چون که اگه بخوایم اون دستکش چرمی خونی اشاره بکنیم که جزء اصلی ترین مدارک صحنه جرم بوده، توی اون دوره اصلا دستگاه DNA جزء اولین دستگاه خفنی بود که توی جهان اختراع شده و اون اصولا هیچ کاربردی نداشته. ولی الان تمام اتفاقایی که توی صحنه جرم پیدا میشه و تمام وسایلی که توی صحنه جرم هست با دستگاه DNA تطبیق میدن و هر نتیجه‌ای که بده دادگاه همون نتیجه رو طبق دستگاه DNA اعلام میکنه و میگم زمان و مکان اصلا با هم جور در نمیاد. آقا مرسی که تا اینجای کار برنامه ما رو تماشا کردین. لایک، کامنت، سابسکرایب یادت نره و حتما توی کامنت ها به اون میگی که آقا به نظر تو این یارو میتونه بگیم 100% قاتل اون خانم و دوست پسرش بوده یا نه. و اگر دوست داری که توی برنامه‌های بعدی در سری پلیلیست فایل راجب قتلایی که اتفاق افتاد یا راجب ماجراهایی که خیلی خفنه برنامه درست بکنین، توی کامنت ها اسم یا موضوع به اون پیشنهاد بده که تیم تحقیقاتی ما برنامه فایل رو پیش ببریم. و مرسی که ما انرژی میدین و ما رو دنبال میکنین. تا دیگر بدرود.